تیک نات هان، راهب بودایی، نویسنده و فعال صلح و بنیانگذار سنت دهکده آلو بود که در سال 1926 به دنیا آمد و در سال 2022 چشم از جهان بست. بعضی آثار او به فارسی هم ترجمه شدند، مانند نامه عاشقانه به زمین که دغدغه‌های زیست محیطی را با مراقبه و هوشیاری ترکیب می‌کند. همچنین کتاب نیلوفر و مرداب نیز به فارسی ترجمه شده است. او در نهضت صلح فعال بود و راه حل‌های غیر خشونت‌آمیز درگیری را ترویج می‌کرد. به گفته او هنر شادی و رنج همیشه در کنار یکدیگر هستند. به خاطر لبخندت زندگی را زیباتر می‌کنی. ما در هر لحظه امکانات بیشتری از آنچه تصور می‌کنیم در دسترس داریم. عشق توانایی مراقبت، محافظت و رشد است. گوش دادن به رنج‌های درونی و درک آنها، اکثر مشکلاتی که با آن مواجه می‌شویم را حل می‌کند. هیچ راهی به خوشبختی وجود ندارد. خوشبختی خود راه است. صلح و سازش یکی از حیاتی ترین و هنرمندانه ترین عملهای انسان است. بیایید دلهایمان را از شفقت خود پر کنیم، نسبت به خود و نسبت به همه موجودات زنده. هر فکری که تولید می کنید، هر چیزی که می گویید، هر عملی که انجام می دهید، دارای امضای شماست. گاهی اوقات شادی شما منبع لبخند شماست، اما گاهی اوقات لبخند شما می تواند منبع شادی شما باشد. بسیاری از مردم زنده هستند، اما معجزه زنده بودن را لمس نمی کنند. بسیاری از ما در تمام زندگی خود در حال دویدن بوده ایم. توقف را تمرین کنید. وقتی کسی را دوست دارید، بهترین چیزی که می توانید ارائه دهید، حضور شماست. اگر اونجا نباشی، چگونه می توانی دوستش داشته باشی؟ اگر لحظه ای حال را رها کنید، نمی توانید لحظات زندگی روزمره خود را عمیقاً زندگی کنید. به نظر من شک چیزی است که بسیار مفید است. به دلیل شک می توانید بیشتر تشنه باشید و برهان قوی تری خواهید داشت. بودیسم به ما می آموزد که سعی نکنیم از رنج فرار کنیم. شما باید با رنج مقابله کنید. برای شناخت علت ایجاد رنج باید عمیقاً به ماهیت رنج بنگرید. من عاشق این هستم که آرام بنشینم و غذا بخورم و از هر لقمه لذت ببرم. آگاه از حضور مردمم، آگاه از تمام کارهای سخت و عاشقانه‌ای که برای غذای من کشیده شده است. با دم از قلبم آگاهم، با بازدم به قلبم لبخند میزنم و میدونم که قلبم هنوز به طور طبیعی کار میکند. از قلبم سپاسگزارم. صلح در جهان با آرامش در خود آغاز می شود. اگر همه آگاهانه زندگی کنند، همه سالمتر خواهند بود. در زندگی روزمره خود احساس رضایت بیشتری می کنند و صلح بیشتری وجود خواهد داشت. امید داشتن مهم است، زیرا می تواند تحمل لحظه ی حال را راحت تر کند. اگر باور داشته باشیم که فردا بهتر است، امروز می توانیم سختی را تحمل کنیم. اگر بتوانید احساس کنید که زمین در شماست و شما در زمین هستید، دیگر از مردن نمی ترسید، زیرا زمین در حال مرگ نیست، مثل موجی که ظاهر می شود و ناپدید می شود و دوباره ظاهر می شود. می دانید که شادی و رنج شما در گروی شادی و رنج دیگران است
این بینش به شما کمک می‌کند تا کارهای نادرستی انجام ندهید که برای خود و دیگران رنج به همراه دارد. خود واقعی غیر خود است. آگاهی از این که خود فقط از عناصر غیر خود ساخته شده است. هیچ جدایی بین خود و دیگری وجود ندارد و همه چیز به هم مرتبط است. ما تمایل داریم از رنج فرار کنیم و به دنبال خوشبختی باشیم، اما در واقع اگر رنج نکشیده اید، شانسی برای تجربه خوشبختی واقعی ندارید. مردم زمان حال را فدای آینده می کنند، در حالی که زندگی فقط در زمان حال در دسترس است. به همین دلیل باید طوری قدم برداریم که هر قدم بتواند ما را به اینجا و اکنون برساند. ما می توانیم نسل به نسل به یادگیری ادامه دهیم و اکنون زمان آن رسیده است که یاد بگیریم چگونه عشق ورزیدن را به شیوهی بدون تبعیض آغاز کنیم، زیرا به اندازه کافی باهوش هستیم، اما به اندازه کافی به عنوان یک گونه عشق نمی‌ورزیم. حکومت‌ها برای جمع کردن مردم به دشمن نیاز دارند. اگر دشمن واقعی نداشته باشند، برای جمع کردن ما دشمنی اختراع می‌کنند. برای شفای دیگران، ابتدا باید خودمان را شفا دهیم و برای شفای خودمان، باید بدونیم چگونه با خودمان رفتار کنیم. مردم رنج میبرند، زیرا در دیدگاه‌های خود گرفتار شدند. به محض رها کردن دیدگاه‌ها، ما آزاد هستیم و دیگر رنج نمیبریم. اگر در زندگی روزمره بتوانیم لبخند بزنیم، اگر بتوانیم آرام و شاد باشیم، نه فقط ما، بلکه همه از آن سود میبرند. این اساسی ترین نوع صلح طلبانه است. می‌ترسیم این لحظه به پایان برسد. آنچه را که نیاز داریم به دست نیاوریم، چیزی را که دوست داریم از دست بدهیم، یا در امان نباشیم. اغلب بزرگترین ترس ما این است که بدونیم روزی بدنمان از کار می‌افتد. بنابراین حتی زمانی که ما با همه شرایط خوشبختی احاطه شده ایم، شادی ما کامل نیست. لبخند زدن بسیار مهم است. اگر نتوانیم لبخند بزنیم، دنیا آرامش نخواهد داشت. با بیرون رفتن برای تظاهرات علیه موشک‌های هسته‌ای نیست که می‌توانیم صلح ایجاد کنیم. با ظرفیت لبخند زدن، نفس کشیدن و آرامش خود است که می‌توانیم صلح ایجاد کنیم. ترس ما را روی گذشته متمرکز می‌کند یا ما را نگران آینده می‌کند. اگر بتوانیم ترس خود را بپذیریم، می‌توانیم متوجه شویم که در حال حاضر وضعمان خوب است. در حال حاضر، امروز ما هنوز زنده ایم و بدن ما به طرز شگفت انگیزی کار می‌کند. چشمان ما هنوز می‌توانند آسمان زیبا را ببینند. گوش ما هنوز هم صدای عزیزانمان را می‌شنود. ما واقعاً باید کسی که می‌خواهیم دوستش داشته باشیم را درک کنیم. اگر عشق ما فقط اراده‌ای برای داشتن باشد، عشق نیست. اگر فقط به خود فکر کنیم، اگر فقط نیازهای خود را بشناسیم و نیازهای طرف مقابل را نادیده بگیریم، نمی‌توانیم عشق بورزیم. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.